بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین. و بعد، دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه گذشته یکی از موضوعات که به دین ما ارتباط می گیرد و یکی از رویدادهای تاریخی بود که اسلام او را به یک نوع حقیقت و واقعیت که در یکی از مقطعهای زمانی رخ داده بود برای بشریت تقدیم نمود. او را می خواهیم از دیدگاه عقل و منطق خدمت شما او را عرض بکنیم. و یک نقطه قابل یادآوری است دوستاوی است که اسلام با عقل و اندیشه ها در تضاد نیست. عقل نعمت خداوند هست. خداوند برای انسان ها عقل داده است و هوش داده است. هوش و عقل یکی از نعمت های خداوند است که ما انسان ها توسط عقل خدا را شناختیم، توسط عقل جهان را شناختیم، توسط عقل مکلف شدیم. یکی از شروط تکلیف احکام تشریعی عقل هست. در کتاب‌های فقه وقتی که مسائل و معاملات یا عبادات ذکر می شود، یکی از شروط ادای عبادات چی است؟ عقل هست. که در مقابل عقل چی است؟ واژه دیگرش یا واژه متضادش یا عکسش جنون هست، دیوانگی هست. لذا عقل یکی از شروط تکلیفی تشریعی هست. یعنی انسان وقت مکلف می شود که دارای عقل باشد. خداوند استثناءً شاید مثلا در 1000 شخص یک شخص یا بیشتر و کمتر، در 1000 شخص یک شخص دیوانه باشد، عقل نداشته باشد، یا هوشیار باشد ولی عقل نداشته باشد. دیوانه نیست، عقل نداره. تفاوت‌های عقلی بین بشر متفاوت هست. تفاوت‌های عقلی یعنی یک شخص است خیلی ذهن قوی دارد و شخص دیگر است ذهن کند دارد. پس عقل یکی از شروط احکام تشریعی است در اسلام. مثلا وقتی که ما میگیم نماز بالای کی فرض است، میگیم که اول اسلام هست، یعنی مسلمان بالایش نماز فرض است، بالای کافر فرض نیست. دوم مثلا بالای کسی که عاقل باشد، عاقل یعنی عقل داشته باشد. در مقابل عقل دیوانگی هست. مثلا سوم میگیم بالغ باشد و دیگر شرایط تشریعی در ادای فرایض دینی یا احکام دینی. وقتی که ما واژه عقل به شرح میکنیم یا او را استعمال میکنیم، به این معنی است که عقل بزرگترین نعمت است که خداوند بر انسان داده و میدهد. آنهایی که دارای عقل هستند اونها بهره‌مند هستند از بزرگترین نعمت خداوندی. پس اسلام دین است که با عقل در تضاد نیست. وقتی که موضوع عقل میگویم، این به عموم بشر تعلق میگیرد، نه تنها به مسلمان. وقتی که ما این مسائل دین بحث میکنیم، بیشتر مسائل به عموم بشریت تعلق دارد. تنها به مسلمانان بستگی ندارد. مثلا دین اسلام دین برای عموم بشریت هست. وقتی خدا میگوید که و ما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا و نذیرا و ما ارسلناک الا رحمة للعالمین. عالمین کافة للناس، این برای به معنای عموم بشریت است. اسلام برای عموم بشریت است، برای یک مجموعه خاص نیست، برای یک گروه خاص نیست، برای یک طیف خاص نیست، بلکه برای عموم بشریت است. وقتی که عموم بشریت را میگوییم،
حتی در مسائل تشریعی، احکام تشریعی که حلال و حرام میگوییم به این معنی است هر آن چیز که حلال است دو فایده هست، دو مصلحت هست. هر آن چیزی که حرام است دو ضرر هست و دو مفسده هست. ضرر و مفسده در حرام هست. مثلا به شکل نمونه در اسلام شراب نوشی حرام هست، یعنی خود شراب حرام هست و نوشیدن شراب که او را خمر میگوید. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اثم کبیر. خمر یعنی شراب به این معنی است که شراب حرام هست. وقتی که شراب حرام شد به این معنی است که این ماده که او را ما شراب میگوییم در عربی او را خمر میگویند، به این معنی است که به عموم بشر، به عموم انسان ها مضر هست. این یک چیز مضر هست. قل فیهما اثم کبیر و منافع للناس. گناه بزرگی دارد. حتی در حدیث ذکر شده است که ام الخبائث هست. شراب ام الخبائث هست، یعنی مادر تمام یعنی چیزهای ناپاک هست. چرا؟ به خاطر کسی که شراب می نوشد او مرتکب جرایم بیشتری می شود. مرتکب جرایم بیشتری می شود. پس دوستان یعنی یک مثال بود در رابطه به این که مسائل تشریعی و احکام تشریعی بیشتر و بیشتر در رابطه به عموم انسان ها هست. خداوند متعال برای عموم انسان ها خیر می خواهد. خداوند خیرخواه هست برای عموم مخلوقات، عموم بشر. ایتون نیست که خیر خداوند تنها برای مؤمنا هست. نه خیر. وقتی که ما میگیم که رحمان یعنی خداوند ذات مهربان هست در دنیا بالای کافر و مسلمان، به این معنی است که رحمت خداوند بالای همگی هست. یعنی همان روزی که به مسلمان میدهد به کافر هم میدهد، همان صحتی که به مؤمن میدهد به کافر هم میدهد، همان زندگی را که برای مسلمان میدهد برای کافر هم میدهد. این رحمت عام میگوید. تنها باز در آخرت تفاوت هایی هست که کافرها از رحمت خداوند محروم می باشند در آخرت، اما در دنیا اونها بهره‌مند هستند. این چی بود؟ یعنی یک نمونه بود که مسائل تشریعی برای عموم بشریت است و دو خیر است، صلاح است، فلاح است برای عموم انسان ها. یا یک مثال دیگه شه بگوییم که ببینید دزدی در اسلام حرام هست، از جمله گناه های کبیره هست. دزدی در تمام یعنی جوامع بشری حرام هست. هیچ کس یعنی دزد دوست ندارد. هیچ کس دزد دوست ندارد. چرا که دزد یک انسان شر هست، یک انسان مضر هست که مال دیگران را بناحق چی میکند؟ می رو باید و می دزدد. او را در عربی سارق میگویند. پس وقتی که سرقت شد به این معنی نیست که این سرقت تنها در جامعه اسلامی حرام است. نه، برای عموم بشری چی است؟ مضر هست. یک چیزی است که مضر هست، یک پدیده مضر هست. یا مثلا دیگه نمونه ها سود از زنا هست، حقوق والدین هست، تهمت هست، دروغ هست، بهتان هست، دیگر گناه ها. عموم گناه ها برای عموم بشریت چی است؟ مضر هست. مثلا دروغ گفتن، ایتون نیست که دروغ گفتن تنها بین مسلمان ها حرام است، بین کفار حرام. نه خیر. دروغ یک صفت بدی هست، یک صفت زشتی هست. پس هدف ما این بود دوستان عزیز که موضوع بسیار طولانی نشود، که اسلام با عقل در تضاد نیست. اسلام همون چیزهایی که عقل او را قبول میکند او را برای بشریت تقدیم نموده است. خداوند مطابق عقل بشر بالایشان مسائل تشریعی را نازل فرموده است. لا یکلف الله نفسا الا وسعها یرید الله بكم اليسر ولا یرید بكم العسر. خداوند هیچ کس مکلف نمی سازد مگر به اندازه توانش. چقدر توان داری به اون اندازه شما را خداوند متعال مکلف می سازد. بحثی که در برنامه های گذشته خدمت شما عرض کرده بودیم دوستا، معجزات پیامبرا بود.
و در بین معجزات پیامبرا معجزه اسراء و معراج بود که دو رابطه بحث کردیم. یعنی مثل که در آغاز صحبتام خدمت شما عرض کردیم دوستا که بحث ما در رابطه با چیست؟ به حادثه یا واقعه اسراء و معراج هست که از بزرگترین معجزات رسول صلی الله علیه وسلم بود. اسراء و معراج از بزرگترین معجزات رسول صلی الله علیه وسلم بود. ما خواستیم که امی معجزه را یا امی واقعه تاریخی را از دیدگاه عقل خدمت شما عرض بکنیم. یعنی در زیر همین مسائل، در سایه همین مسائل ایره از دیدگاه عقل، از دیدگاه منطق، از دیدگاه مسائل عقلی آیا میتونیم که را ثابت بسازیم یا خیر؟ آیا عقل تقاضای اجرا میکند که این چنین واقعه رخ داده و میدهد یا خیر؟ حادثه اسراء و معراج. در برنامه های گذشته در این مسائل صحبت های تفصیلی کردیم. امروز در رابطه به یک موضوع دیگری صحبت میکنیم، و است که خالق طبیعت خداوند هست. بحث ما در رابطه به است که خالق طبیعت خداوند هست. طبیعت چرا میگوین دوستان؟ طبیعت هر آن چیزی که ما سوی الله است او طبیعت است. چیزی که در جهان ما میبینیم این طبیعت است. چیزی که ما در جهان میبینیم این طبیعت هست. اگر آسمان هاست، اگر ستاره هاست، کهکشان هاست، آفتاب است، مهتاب است، زمین است، چیزی که در زمین هست، مخلوقات زنده، مخلوقات جامد، جمادات، مایعات، نباتات، حیوانات، این کلش طبیعت است. چیزی که در این جهان است این طبیعت میگوین. مثل که ملحدین، کسایی که لایک هستن، اونها چی میگوین؟ اونها میگوین که جهان طبیعت آفریده است. جهان طبیعت آفریده است. اگر باز پرسان کنید که طبیعت را کی آفریده است، این باز موضوع تسلسلی می باشد که آخرش بی نتیجه می ماند. پس ما مؤمنا و مسلمانا به ایمان داریم که خالق جهان خداوند هست، نه طبیعت. خالق جهان خداوند هست، نه طبیعت. پس طبیعت هم خداوند آفریده است. طبیعت چرا میگوید دوستا؟ این موضوع را کمی بیشتر توضیح میدهیم. طبیعت، خداوند برای هر چیز خصوصیات یا ویژگی ها یا صفات داده است. در هر چیز یک نوع خصوصیات و ویژگی ها هست. همین خصوصیات یا همین ویژگی ها ایره طبیعت میگویند. مثلا ما در اصطلاح عامیانه هم ایره میگیم که طبیعت آتش چیز سوختاندن هست یا سوزاندن هست. طبیعت مثلا مغناطیس چیز، مغناطیس یا آهنربا، طبیعتش است که دیگر اجزای آهنی را به خود جذب می کند. یک نوع قوه جاذبه است در چی؟ در مغناطیس یا در آهنربا که برای خود دیگر اجسام کوچک جذب می کند. این را قوه جاذبه می گویند که خداوند همین طبیعت که طبیعت جاذبه‌ای هست در چی؟ در همین سنگ گذاشته هست. یا مثلا دیگه نمونهش بگویم، زمین قوه جاذبه‌ای دارد. زمین قوه جاذبه‌ای دارد. خداوند زمین به شکلی آفریده است که نمیگذارد اجسامی که بالای زمین هست و شود و فرار نماید از زمین. یعنی میبینیم ما شما به معتقد هستیم که زمین کروی هست، مدور هست، بیضاوی هست. پس میبینید که یک بخش زمین، یک بخش شمال میگوید، دیگه جنوب است، شرق غرب است. ولی آن قسمت زمینی که شمال هست یا مثلا قطب شمال ما میگوییم، او در موقعیت بلند کره زمین قرار دارد. اون قسمتی که جنوب هست در قسمت سفلی زمین قرار دارد. قسمت سفلی زمین، مثلا استرالیا میگیم، استرالیا در کجاست؟ یا قاره اروپا در کجاست؟ همه قسم اونها در شمال کره زمین است و اینها در جنوب کره زمین است. یعنی شمال به معنی است که
قسمت علوی زمین. جنوب به این معنی است که قسمت سفلی زمین. شرق به این معنی است که قسمت راست زمین، غرب قسمت چپ زمین. این چیز این 4 جهت است که در رابطه به زمین قرار دارد. این چیز یعنی زمین به شکل کروی هست و زمین همون سیاره است که در فضا قرار دارد. وقتی کروی شد به این معنی است که مثل یک توپ در فضا آدم چی بکند؟ قرار بدهد. یک توپ، یک چیز بیضاوی، یک چیز گرده. حال سوال دیست که زمین 3 حصش آب هست و 1 حصش خشکه هست. در قسمتی که خشکه هست 2 کوه ها هست، 2 جنگلات هست، 2 زندجان ها هست، 2 پرنده ها، حیوانات، حشرات، هر چیز زندگی میکنه در خشکه زمین. پس 3 حصه زمین آب شد، 1 حصه زمین خشکه شد. سوال در اینجاست که چرا آبی که در سطح زمین قرار دارد چرا از زمین نمی ریزد پایین؟ وقتی که زمین در فضا شد باید آب از 4 بر از او بریزد. یا مثلا وقتی که زمین در فضا باشد 4 طرفش خالی هست و این یک چیز عادی است، یعنی هر کسی رو میپذیرد که زمین کروی است، 4 برش یعنی یک فضای فارغ است، فضای عادی است. چرا کوه ها از زمین نمی ریزد؟ چرا جنگلات از زمین نمی ریزد؟ چرا انسان ها از زمین نمی ریزد پایین؟ جوابش است که خداوند متعال در زمین قوه جاذبه را آفریده است که همین اجسام نمیگذارد که فرار بکند از زمین. نمیگذارد که از زمین فرار بکند. لذا اونهایی که در سفینه های فضایی سفر کردن، به فضا رفتن، وقتی که به یک موقعیت از فضا میرسند در اونجا قوه جاذبه تمام می شود. اونها می توانند که از همون سفینه فضایی بیرون آیند و مثل که در روی زمین حرکت میکنه به اون شکل حرکت بکنند. پس همین قوه جاذبه زمین هست که نمیگذارد اجسامی که در سطح زمین زندگی میکند از او فرار بکند. پس خداوند متعال طبیعت زمین به شکل آفریده است که 2 قوه جاذبه هست. پس قوه جاذبه طبیعت زمین هست و این طبیعت خداوند متعال در زمین آفریده است. پس خالق طبیعت کیست؟ خالق طبیعت خداوند متعال است. خداوند متعال میتواند که هر طبیعت هر رنگ بخواهد تغییر و تبدیل بدهد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.